در حالی که پیام‌های تبریک رهبران جهان به جو بایدن ادامه دارد، دونالد ترامپ که نتیجه انتخابات را نپذیرفته، از همکاری آژانس‌های فدرال با تیم انتقالی جو بایدن جلوگیری می‌کند. ویلیام بار، دادستان کل ایالات متحده، در مجوزی که روز دوشنبه صادر شد، به وزارت دادگستری اجازه داد تا بی‌نظمی‌های رأی‌گیری را در انتخابات ریاست جمهوری 2020 بررسی کند. این مجوز توسط دادستان کل ایالات متحده به وکلای این کشور، معاونت‌های دادستانی، دادستان جنایی، حقوقی و امنیت ملی، وزارت دادگستری و رئیس FBI داده شده است. در همین راستا و با تلاش کارزار تیم حقوقی دونالد ترامپ، آرای الکترال چند ایالت که جو بایدن در آنها برنده اعلام شده بود، از رنگ آبی به رنگ خاکستری درآمد و برخی رسانه‌ها مجموع آرای الکترال بایدن را به جای 290 حالا 259 اعلام می‌کنند تا تکلیف ایالت‌های خاکستری مشخص شود. در فضای مجازی بحث‌های گسترده‌ای بر سر خطاهای نرم‌افزاری و حتی مرده‌ها و حیواناتی است که رأی دادند و در فضای واقعی هم حامیان ترامپ در برخی شهرها برای اعتراض به آنچه تقلب گسترده می‌نامند به خیابان آمده‌اند. دونالد ترامپ هم روز گذشته اعلام کرد که نتیجه انتخابات در هفته آینده مشخص می‌شود و ما پیروز آن هستیم. I think there are lots of avenues. You know, the lawyers are working on this. They're all over the country. I know it's complicated, but just look at Pennsylvania. 15,000 votes, and the pressure is on to call it. I don't think so, and I don't think our president is going to do that either. Even though I do hear some insiders right now are urging him to do that. Keep in mind, these insiders are creatures of the swamp, for the most part. Donald Trump got to the swamp without the swamp, if that makes sense. He basically did it by himself, and now he has these people, a lot of them who came of age down there. I hope he has a good wartime consigliere, but giving up is just not what this guy does. چهره‌های حزب جمهوری‌خواه هم کم کم سکوت خود را شکسته درباره تقلب حرف می‌زنند. سناتور لیندزی گراهام گفته در بررسی‌های پنسیلوانیا 25,000 رأی پستی پیدا شده که همه همزمان از کلیه خانه‌های سالمندان پنسیلوانیا درخواست، در یک زمان همگی ارسال و همه به بایدن رأی دادند. او می‌گوید اشخاصی باید پشت این قضیه باشند که با تحقیقات بیشتر مشخص خواهد شد. ترامپ هم نوشت سوء استفاده بزرگ از شمارش آرا را تماشا کنید. درست مانند واکسن که گفته بودم به زودی می آید. این را هم به خاطر داشته باشید. اشاره او به خبر ساخت واکسن از سوی شرکت آمریکایی فایزر است که 5 روز پس از روز انتخابات اعلام شد. ترامپ میگوید دموکرات‌ها اجازه ندادند این خبر زودتر اعلام شود تا مانع پیروزی او شوند، در حالی که تمام تلاش‌ها را برای ساخت این واکسن او انجام داده بود. در حالی که خبرها لحظه به لحظه در فضای مجازی از کارزار ترامپ و تیم حقوقی او بروز می شود، مایک پومپئو وزیر خارجه پس از مدت‌ها سکوت در برابر دوربین‌ها ظاهر شد. او در پاسخ به سوال خبرنگاران درباره انتقال قدرت با خنده‌ای معنادار گفت انتقال قدرت به دولت دوم ترامپ مسالمت‌آمیز خواهد بود. At what point does a delay hamper a smooth transition or pose a risk to national security? There will be a smooth transition to a second Trump administration. All right, we're ready. The world is watching what's taking place here. We're going to count all the votes. When the process is complete, there'll be electors selected. There's a process. The Constitution lays it out pretty clearly. نکته‌ای که شنیدنش جالب به نظر می‌رسد این است که بسیاری از خبرگزاری‌های داخلی ایران این گفته‌های پومپئو را برعکس ترجمه کرده‌اند. خبر آنلاین به نقل از ایسنا نوشته پومپئو گفته آمریکا شاهد انتقال راحت قدرت به دولت بایدن خواهد بود. در همین حال در کاخ سفید 2 اتفاق مهم روی داده است. یکی برکناری وزیر دفاع آمریکا و دیگری استعفای معاون رئیس پنتاگون.
این تغییرات گمانه‌زنی‌هایی را در رابطه با تحرکات نظامی ایجاد کرده است. به گزارش BBC فارسی، در پی کناره‌گیری ناگهانی مارک اسپر، وزیر دفاع آمریکا، روزنامه نیویورک تایمز به نقل از منابع وزارت دفاع که از آنها نام نبرده نوشته است که نگرانی‌هایی وجود دارد که ممکن است دونالد ترامپ تا پیش از پایان دوره ریاست جمهوری خود به اقدامات نظامی آشکار یا مخفیانه علیه حکومت ایران یا دیگر دشمنان آمریکا مبادرت ورزد. این روزنامه نوشته دلایل دیگری نمیتوان یافت که یک رئیس جمهوری تنها 72 روز پیش از پایان دوره خود با عجله وزیر دفاع را تغییر دهد. به گزارش نیویورک تایمز، کریستوفر میلر، جانشین وزیر دفاع، از حامیان رئیس جمهور در سیاست سختگیرانه او در مورد حکومت ایران و حزب الله لبنان است. همچنین جانشین احتمالی معاون پنتاگون هم به گزارش ایرنا فردی است به نام آنتونی تاتا که به دلیل توییت‌های اسلام هراسی مورد توجه است. حالا پس از این فشرده اتفاقات، روزنامه گاردین به خبری پرداخته که روز گذشته در فضای مجازی منتشر شده بود، اما کسی آن را چندان جدی نگرفته بود. در میان پیام‌های تبریک سران کشورهای مختلف، پیام بوریس جانسون نخست وزیر انگلیس و بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل بسیار مورد توجه قرار گرفت و بسیاری کار ترامپ را با تبریک این دو دوست و متحد سابق او به جو بایدن تمام شده دانستند. روزنامه گاردین روز سه‌شنبه توییت تبریک بوریس جانسون را به بایدن منتشر کرد و نوشت این پیام تبریک به بایدن در واقع شامل تبریک مخفیانه به ترامپ است. گاردین می نویسد پیام تبریک خیابان داونینگ، یعنی محل استقرار دولت انگلیس، به جو بایدن و کامالا هریس حاوی یک پیام پنهان است که به دونالد ترامپ برای پیروزی در دوره دوم ریاست جمهوری تبریک می گوید. گاردین می نویسد این پیام ساعتی پس از آنکه شبکه‌های تلویزیونی آمریکا بایدن را پیروز انتخابات اعلام کردند در توییتر منتشر شد تا پیروزی بایدن و هریس را تبریک بگوید، اما تصویر بیشتر از یک متن ساده سیاه و سفید به نظر می رسد. گاردین در یک رمزگشایی می نویسد با یک تنظیم ساده رنگ پیام دوم پنهان شده در پس زمینه آشکار می شود. اما این پیام دوم چیست؟ گاردین پیام مخفی شده را اینطور توضیح می دهد. بالا و پشت کلمات جو بایدن در این انتخابات سایه کلمات ترامپ در به طور کمرنگی دیده می شود. جایی که در پیام اصلی آمده ایالات متحده مهمترین متحد ماست و من مشتاقانه منتظر همکاری نزدیک هستم، عبارت دوره دوم ظاهر می شود و زیر کلمات اولویت‌های مشترک عبارت آینده این وجود دارد. گاردین میگوید این پیام احتمالاً حاکی از آن است که دولت جانسون در حال آماده سازی احتمال تبریک مجدد به دونالد ترامپ بوده است، در حالی که مدتی از مشخص شدن پیروزی جو بایدن در ایالت‌های کلیدی محل نبرد می‌گذشته. اما یک تصمیم غیرقابل درک و گیج کننده برای تغییر یک پیام و تصویر از قبل آماده شده، به جای اینکه یک پیام جدید ایجاد شود یا پیام اصلی را کامل حذف کنند، به نظر می رسد اصطکاک بیشتری بین دولت انگلیس و دولت آینده آمریکا ایجاد می کند. پرسش اینجاست که آیا پیام جدید واقعاً بر زمینه پاک شده پیام قبلی نوشته شده؟ آیا سهواً این اتفاق افتاده یا آنطور که کاربران شکاک در فضای مجازی میگویند این تصاویر پیام پنهان شده‌ای برای دونالد ترامپ و در کل نتیجه انتخابات آمریکا در بر دارد؟ گاردین در ادامه این خبر توضیح سخنگوی دولت انگلستان را ذکر کرده که گفته 2 بیانیه از قبل برای نتیجه این انتخابات مناقشه برانگیز آماده شده بود و یک خطای فنی باعث شد که قسمت‌هایی از پیام جایگزین در پس زمینه گرافیک قرار بگیرد. گاردین میگوید این افشاگری در حالی رخ داده است که پیش از این بایدن بوریس جانسون را نسخه کپی جسمی و احساسی دونالد ترامپ توصیف کرده بود.
تحلیل گاردین این است که این پیام پنهان حاکی از آن است که دولت انگلیس تا آخر در مورد اینکه کدام نامزد برنده شده مطمئن نبوده است. تحلیلی که این پرسش را ایجاد می کند که پس چرا بوریس جانسون با وجود این عدم اطمینان اقدام به ارسال پیام تبریک به جو بایدن کرده است؟ چرا او هم مانند پوتین منتظر نمانده تا نتایج رسمی نه نتایج رسانه‌ای برنده قطعی را مشخص کند؟ با وجود اینکه شمار زیادی از کشورها پیروزی جو بایدن را تبریک گفته‌اند، اما چین و روسیه دو کشور مهم و بحث برانگیز جهان هستند که تبریک به بایدن را به اعلام نتایج رسمی موکول کردند. حالا کنار هم گذاشتن توییت مخفی بوریس جانسون و تبریک نگفتن پوتین راه را برای گمانه‌زنی درباره مسائل پشت پرده باز کرده است. کسانی که با توجه به اینکه ترامپ گفته هفته آینده نتیجه انتخابات مشخص می شود می گویند پوتین بیدلیل تبریک گفتنش را عقب نینداخته. حتما او خبرهای موثقی دارد و اروپا هنوز در خواب است. این دسته هواداران سرسخت ترامپ هستند که ایمان دارند او باز هم کارهای شگفت‌انگیزی انجام خواهد داد. شما در این باره چه فکر می کنید؟ آیا کلمات پنهان شده در توییت بوریس جانسون حاکی از این است که در روزهای آینده جهان شاهد اتفاقات متفاوتی خواهد بود، یا اینکه همه چیز همانطور که در حال حاضر رسانه‌ها بیان می‌کنند با انتقال آرام قدرت به جو بایدن به پایان خواهد رسید؟ Isn't it? It's over. It's done. That's what they want us to think right now. They want us to feel like any moment he's going to concede. Do not believe it. Do not believe it. Why should we start believing the media now? They have been lying to us for so long. There are pathways available. Their lies have been self-serving here. You know, I went way back to find the last time I actually believed anything the mainstream media had to say. I had to go back a little bit, and I finally found that moment when they held almost universal credibility. I think Barbara has an important announcement. Yes, I do. In the state of Hawaii, with 4 electoral votes, those votes have gone to Carter, and that does it. ABC now projects Carter is the winner with 272 electoral votes. We had wondered which one of us was going to make this announcement. It was the one who got the last projection, and it's the 4 Hawaii votes that, on our account, has put Carter over the top. By our projection, James Earl Carter, the next president of the United States. You know, because of moments like that, when we believe them, we almost have a muscle memory to turn on the television and believe what they tell us on election night or early the next morning about what happened on election day. But take a look at these folks, and let's review where they have brought us during the Trump presidency and even before it. Number one, they told us Donald Trump would never be the nominee. Number two, they told us that Donald Trump could never beat Hillary. Then they told us that Donald Trump was a traitor and colluded with Russia. More recently, they've told us that Hunter Biden is only an optics issue. They insist that Mr. Biden, the father, Joe, that he doesn't have dementia. They've also tried to tell us that Donald Trump said that Nazis are nice people. And they told us that Donald Trump would lose by 14 points. And since the election, they're really hitting this one hard. They are coming out and briefing. They have not seen widespread fraud as of yet. We're going to fact check this in real time for you tonight because that's not the case. We don't have any evidence of illegal votes in this country. And there's just no evidence of voter fraud in American elections. There is no evidence of significant fraud happening in Philadelphia or any place else. You know, most of the people you just saw all make more than $1 million a year. And they're full of themselves. I mean, you can see that. And they're in the position now that you've got to bring the evidence to them. It has to be presented to them. They're not going to leave downtown Washington, D.C. or midtown Manhattan to go out and find it. And by the way, the reporters who are out on the street, they're just busy looking at themselves on social media. No one is actually out there doing real reporting, trying to uncover voter fraud. Yet, reports do get through, don't they? And if you look closely, and if you have been looking closely, you can see them almost every day.
You have been charging for months that mail-in balloting is going to be a disaster. You say it's rigged, that it's going to lead to fraud. This is going to be a fraud like you've never seen.